توی این ویدیو بچه ما قراره در مورد تایپ جوین ها صحبت بکنیم و یکی از مواردی که خیلی کارآمده توی پروژه های مختلف میتونه بهتون خیلی کمک کنه. نکته ای که وجود داره اینجا اینه که ما دو بخش داریم برای اینکه بخوایم بیایم این جداول رو با هم ادغام کنیم. یکیش بخش جوین ها هستن که خب جوین ها محدودیت داره روی تیبل ها. مثلا اگر من 8 تیبل دارم، جوین ها دوتا تیبل ها رو با هم دیگه در نظر میگیره و این ارتباط رو ایجاد میکنه و این ادغام داده ها رو براتون انجام میده. اما بخش دومش که تو بخش ویژوالیزیشن ما حتما بهش میرسیم و کلی در موردش صحبت میکنیم، چون که خیلی حائز اهمیت تو پروژه بزرگ. دیتا مدل داده‌ای که میتونه کل جداول رو با هم ارتباط بده. حالا تفاوت این دوتا با هم دیگه چیه؟ تو جوین ها ما دوتا جدول رو با هم ارتباط میدیم، ولی توی مدل داده‌ای ما میتونیم بیشتر از دوتا جدول رو با هم دیگه ارتباط بدیم. جوین هایی که توی پاور کوئری ما میزنیم یک مقدار چون ممکنه نال بهتون اضافه کنه افزونگی دیتا رو خواهید داشت که توی دیتا مدل این گزینه وجود نداره. خب پس بهترین گزینمون همون دیتا مدله، ولی خب تو پاور کوئری ما میخوایم یک جدولی جدیدی ایجاد بکنیم بنا به نیازمون که بیایم دو تا جدول رو با همدیگه ادغام کنیم. بریم زودتر توی نرم افزار این موضوع رو با همدیگه چک بکنیم. من امیر هنرمندم. اگر به این سبک از ویدیوها علاقه داری ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنی و دکمه زنگوله رو هم بزنی که اگر ویدیو جدیدی اومد در جریان قرار بگیری و جز اولین نفر باشه که ویدیو رو میبینه. ما الان 3 جدول داریم به اسم کاستومر، سیلز و سیتی. همونجور که دارید میبینید خب من یک کاستومر دارم، آیدی داره نیم داره و لاست نیم، و توی سیلز هم من آیدی دارم و توی سیتی فقط من نیم دارم و سیتی. البته بچه تو ویدیو قبلی ما یاد گرفتیم که رکورد اول چجوری بیاریم روی هدر و همین سادگی یوز فرست رو از هدرز انجام دادم. الان شد نیم و سیتی. پس کلید ارتباطی کاستومرم با سیتیم میشه نیم، با سیلزم میشه آیدی. ما قرار روی این دیتا ببینیم که آقای علی محمدی چقدر از ما خرید کرده. بخش اولش توی جوین هایی که دارید میبینید من اولین گزینه رو میذارم روی left join. گزینه اول ما left join هست که میخوایم بگیم که همونجور که روی تصویر دارید میبینید میگه تیبل A من هر چیزی که داره به علاوه مشترکای تیبل بیم. خب بریم ما هم دیگه موضوع رو ببینیم. خب من جدول A هم میشه کاستومر، جدول B هم میشه سیلز. میایم از بخش کامبین، بخش مرج کوئریز از نیو رو استفاده میکنیم. بچه یه دونه خود مرج کوئری هم داره. مرج کوئری میاد روی این جدول ادغام رو انجام میده، جدول جدیدی بهت نمیده که اگر به مشکل بخوری مجبور بشی جدول تا حذف کنی، دیتای اصلیت هم از دست داده. پس همیشه مرج کوئریز از نیو رو ما استفاده میکنیم. روش که کلیک میکنیم یه چنین کادری باز میشه. خب جدول اولم کاستومر، همونجور که اول انتخاب کردم و رو کاستومر داشتم کار میکردم تیبل A ام رو کاستومر قرار داد. تیبل B ام رو چی؟ سیلز. میگه تازه ببین الان چیزی رو برای من فعال نکرده. میگه آیدی با آیدی یعنی کلید مشترک از بالا و پایین رو انتخاب بکن توی join kind left right full inner left anti و right anti. چیزایی که با همدیگه میبینیم دونه به دونه. خب پس من میام روی left outer، میگه all from first. همه جدول اولم matching from second، از جدول دوم فقط مچ ها رو برای من بیار. اوکی، اینجا میگه 5 تا از 70 رکوردی که داشتیم مچه ها. میگم اوکی بیار ببینیم نتیجه چی میشه. ببینید
الان جدول خود کاستمر من رو به صورت کامل آورده، چون من رو کاستمر گفتم left outer، یعنی همه جدول سمت تیبل A هم رو که چپی میشه رو به هم بده. اما اینجا نکنی یک جدول آورده به اسم سیلز، من روی این فلش دو جهته کلیک میکنم، اینجا میگه که اگر بچه ها شما use original column name رو انتخاب بکنید، یعنی تیکش رو بذارید بمونه، میزنه sales.id sales.sales sales.profit، یعنی جدولش رو اول میاره، اسم ستونش رو دوم میده. اگرم نخواستید میتونید تیکش رو بردارید که میزنه id sales و profit. حالا هر کدومم خواستم من میتونم بیارم، تیکش رو بزنم و برام بیارم. من اوکی میکنم. ببینید ما اینجا آیدی های مشترکی داشتیم، دو تا آیدی غیر مشترک هستش که 555 و 557 که اطلاعات ما به ازاش تو جدول سیلزم ندارم. من اینجا میام اسمش رو عوض میکنم left که بدونیم که این جدول left ماست. درست شد؟ خب حالا بریم رو جدول رایت. دوباره برمیگردیم رو کاستومر و از مرج کوئریز از نیو استفاده میکنیم. بچه‌ها حواستون باشه توی دیتا مدل ما جدول جدیدی نخواهیم داشت، پس دیتای زیادی تولید نمیشه اینجا، ولی این اتفاق میفته. یعنی شما هر کاری انجام بدی ما به ازاش یک جدولی داره تولید میشه، یک اطلاعاتی رو داخلش قرار میده. خب میایم دوباره روی سیلز ID با ID، این سری میگم right outer، میگه all from second، همه جدول تیبل بیت به علاوه مچ های جدول اولت. بریم ما هم دیگه موضوع رو ببینیم. میگه 7 از 9 دات اوکیه. بریم با هم دیگه این موضوع رو چک بکنیم. ببین نالا رو برای من آورد، همون تعدادی که هست. بریم با هم دیگه این موضوع رو ببینیم. نگاه کنید sales.id sales.profit. آیدی غیر مشترک من چی بود؟ 658 666. پس گزینه جذابیه. این هم میکنیم رایت. درست شد و اینتر. حالا بریم روی فول. بچه‌ها از اطلاعاتی که من دوباره برمیگردم رو کاستومر و میام اینجا مرج کوئریز از نیو. فقط توجه داشته باشید اگر فکر میکنید که نیازی ندارید اینجا جوین بزنید، این کار رو نکنید. خیلی سختگیرانه بیاید اینجا و جوین ها رو ایجاد بکنید، چون میگم هی ما به ازاش ما داریم جدول و اطلاعات داریم تولید میکنیم. خب توی فول اوتر چی میگه؟ غیر مشترک و مشترک رو برای من بیاره. این گزینه فوق العاده بدیه و خیلی بهتون نال میده، چون همه اطلاعات جدول چه مشترک چه غیر مشترک رو براتون داره میاره. یعنی میگه همه، نگاه کنید، همه رکورد های دو طرف رو بیاره. همون ور نال دارم، همین ور نال دارم و ما به ازاش چون میخواد جدول ساختارش از دست نده مجبوره که برای من نال پر کنه. بریم ما هم دیگه موضوع رو هم ببینیم. خب اینم اوکی. نگاه کنید همین ور نال داریم، همین ور نال داریم. خب این گزینه جذابی برای من نیست. ما رایت، left، right و full اینا گزینه های جذابی نیستن، اما اینر گزینه فوق العاده جذابیه که خیلی استفاده خیلی زیادی داره بچه‌ها. خب بیایم چیکار کنیم؟ بیایم دوباره از سیلز استفاده کنیم. اینجا جوین کاندش رو روی اینر جوین قرار میدیم. آیدی بالا، کلیدهای مشترک، میگه 5 تا از 70 اوکیه. حل. خب همونجور که دارید میبینید بیام اینجا اطلاعاتم استخراج بکنم، دیگه چیزی به عنوان نال به من نمیده. همه اطلاعات بچه به صورت کامله، یعنی هرچی تو دوتا جدول با هم برابر بوده آیدیش رو برای من آورده. خب این گزینه خوبیه و خیلی میشه ازش استفاده کرد. خب حالا یه طرح مسئله داشته باشیم. من میخوام بدونم ما توی یک شرکتی داریم کار میکنیم مثل افق و کوروش، میخوام بدونم که چند نفر جدید به ما اضافه شدن
که توی دیتابیس هم نبودن، یعنی تعداد مشتریان جدید الورودم رو میخوام ببینم. خب اینجا یه گزینه جذابی داریم به اسم آنتی ها، لفت آنتی و رایت آنتی. حالا فرق نمیکنه، مهم اینه که جدول فروش این ماهت کجا قرار گرفته. خب میایم دوباره روی سیلز، مرج کوئریز از نیو، کادر باز میشه، بالا کاستمر، پایین سیلز. آیدی کلید مشترک بین دوتا جدول ماست. بدون کلید مشترک بچه شما نمیتونید ارتباط رو ایجاد بکنید. حالا چون فروش من جدول رایته، میخوام بگم چند تا مشتری تو جدول فروشم رایتیه دارم که توی جدول کاستمرم نیست دیگه. رایت آنتی رو انتخاب میکنم و اوکی میکنم. دقت بکنید جدول اول کاملا درسته، نباید اطلاعاتی داشته باشه چون دنبال غیر مشترک ها هستن. این دو نفر غیر مشترکن. این 3 تا ستون رو هم من ریموو میکنم. پس همیشه اطلاعات مشتریان جدید من توی این تیبل برای من قرار میگیره. ما یه مبحثی داریم بچه به اسم فازی که گزینه خیلی جذابیه. ببینید ما توی سیتیمون و سیلزمون کلید مشترکمون نیما بودن، درسته؟ حالا دقت بکنید، من سیتی رو میارم، رضا رو با دبل ای نوشتم، درسته؟ مرتضی رو اینجوری نوشتم، عباس نداشتم اونور. میگم چی؟ بیا اینو به من چیکار کن؟ به صورت اینر بده. ببین رضا اینجا با 1 A نوشته ولی اینجا با 2 تا A. ممکنه که یه اسپیس بزنیم، ممکنه یه اسپیس نزنه، ممکنه که تو فامیلی ها اشتباه بکنه، توی نیم ها اشتباه بکنه. وقتی شما از گزینه فازی استفاده میکنید این مشکلات رو دیگه برات در نظر نمیگیره. درست شد؟ خب بریم با هم دیگه اینو چک کنیم. اوکی، کلید مشترک یادمون نره. حالا دقت بکنید این رضا رو باید برای من بیاره دیگه، تشخیص بده. علی هم من با اسپیس زدم، یعنی نوشتم علی 2 تا اسپیس. اوکی که میکنیم، نگاه کنید اینجا رو، رضا رو رفت برای من کامل آورد. پس میاد اون بخشای، البته آپشنایی داره که حالا ما دیگه وارد اون ریز جزئیات بیشترش نمیشیم که در مورد آپشناش صحبت کنیم. فقط بدونید که تو بخش فازینگ کمک میکنه که شما اون اشتباهات رو دیگه در نظر نگیره برای ارتباطاتتون. نگاه کنید رضا رو دقیقا آورده انداخته جلوی رضا، علی رو انداخته جلوی علی. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.